بگو تو بگو خودت بگو دیگه بذار خوشحال شه بابا الان من میام بگم تو میتونی وسط این میگی چی بگو والا یه خبر خوش دارم برات چی شده پول اشرف خانم جور شد بریافا چه جوری کارت ملی ما اجاره دادم نه بذار بگم دیگه کار خلافی که نکردم کار غیر قانونی که من نمیفهمم یعنی چی اجاره دادین کارت ملیتونو ببین ما اون کارت ملیمو دادم یه نفر خب باهاش رفت ماشین پیش خرید کرد فرشیدم همین کارو کردم دیگه آره دیگه همون 5 تومن قبلی هر کی دادیم به اشرف خانم مال این بود که من کارت ملیمو اجاره داده بودم خیالت راحت طوری نیست تو اگه خلاف نکردی پس چرا تا الان نگفته بودی آخه آب تو اخلاقی داری آدم باید همش قسم بخوره نمیدونم شاهد بیاره هر تو آدمو قبول کنی راست میگی یعنی الان کارت ملی جفتتون دست مردم نه کارت ملی همون که خودمونه کد ملی رو من دادم یه نفر رفته باش ماشین پیش خرید کرده همین قانونی هم هست تو محضرخونه هم رفتیم نوشتیم آره 7 میلیون و 500 پول گرفتیم که 5 میلیون میدم اشرف خانم 2 میلیون هم اضافه داریم دیگه چی میخوای که داریم اینجوریه که بس خدا رو شکر خلافم که نکردی خدا رو شکر بابا دیگه خوشحال باش دیگه همه چی جفت و جور شد دیگه میریم میترکونیم بترکونیم فقط چیو بترکونیم ببخشید یکم طول کشید. خانم گلم با چای تشریف آوردن. مامان. آفا جون خب می اومدین تو اینجا که بده. خیلی هم خوبه بچه‌هام دارن تاپ می‌خورن. آبجی دست شما درد نکنه. خواهش می‌کنم. و ناگ آبجی. گفته آبجی باید صداش کنم. اون بگو داداش دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. الان چای رو می‌خوریم. بریم عشق و صفا. کجا؟ آجله. برام درو وا کنم باشه. باشه. برو باشه. برو برو زود کار کن. نه شما نه بیا. چرا؟ چرا؟ یه دفعه واسه. درو وا کنم. شما نه یه دفعه واسه. اینا رو ببینید. من فهمیدم. آقا نه دیگه واسه. نه نمی‌دونم. آقا ببخشید. دست شما درد. آقا واسه. برام دیگه. واسه. برای چی واسه؟ چرا آقا بزن من تلفنمو ببینم. آ، می‌زنم روشن چه 100% برق رفته. چرا بچه رو برق داره؟ راست میگه اینا فیوز پریده حالا الان فرشید بیره نگاه میکنه برو ببینم بیا بده جلپام من ببینم فرشید کجا رفت این گامبو رو میگم این گامبو این اشرف خانوم برو این همه پول میگیره ده تومن میذاره رو پول پیش خونه نمیگه یه دستی به سر و روش بکشه که در باید جوری اسیر نشه کنتور مال عهده هیچ یوزو داشتم دارم میبندم الان میبندم من برم ببینم چی گندی زد دست و بالش نده باش بده من یه کارو این نمیتونه انجام بده
کو بده. چرا اینجوری کردی؟ خورد زمین از دستم افتاد، قول شدم شکست. تو یعنی یه کار تو درست نمیتونی انجام بدی؟ چرا میخوای پاش کنترل بگیرم؟ نمیخواد پش پشه کو پش پشه نه ست نکن الان میفهمه این پش پشه ست تا شماله توه فندکو بزن بودو الان لو میده دیگه الان میفهمه ماما فندکو میخوای پاش کنترل بگیرم بابا میگم نه نمیخوام خیلی خوب بیا هیچ کار نمیخواد انجام بدم لایک دادی لایک دست تو در نکنه چی کار کردی میدم امروز سخت است فردا سخت‌تر پس فردا روز دیگری خواهد بود با شما خوابین که میگم سکته کردی؟ باشین دیگه بابا چه وقت خوابیدن آخه آبجی وقتی میگم پاشید یعنی پاشید دیگه مریضی سحرخیز باش تا کام روا شد بلنشین تب بلا به صبح سلام بابا و اما جمله انگیزشی امروز خدا آسانسوری که شما را به ترقی میرساند خراب شده برای رسیدن به آخرین طبقه باید از پلکان استفاده کنید کدوم خراب شده؟ خدا یه فرشته تعمیرکار به نام حاج کمال برای ما رسونده و شنگ همه رو روغن کاری میکنه کمال با کفایت حمایت حمایت کمال با کفایت حمایت حمایت بابا یکی این در رو وا کنه در خودشو کش کمال با کفایت حمایت حمایت فروخت میگم یکیتون این در رو باز کنه گدا صاحب جی ولش کن کجا؟ شالوکوده کردی روی در بکنی؟ نه میخوام برم نونوایی دوتا نون کنچیتی بگیرم بیام نونوایی بگه پشت بومه بیلش کن پشت بومو آب جی اگه دمه در واقعا کار بشتیم بگو دو سه روزه نایمده گدا با تو چی کار داره؟ یه دو میقدر سمش زهره مای سلام علیکم سلام خانم منزل آقای پولکی شالو بله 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 مادرشون هستی شما من خواهرشون هستم چی شده دوباره چه گرمی بالا لطف کنید بگید بیاد دم در آخه نیستش رفتش نون بگیر همین آقایی نبودن که اومدن در رو بازه بسته کردن چرا خود ذلیل شده خانم فرار کردن و مخفی شدن جرمشو سنگین تر میکنه ما حکم ورود به منزل رو داریم ببینم اینجا که نوشته که فراد پولکی که پس چی می نوشت خانم؟
خب مگه شما دنبال فرشید نیستین؟ فرشید دستا؟ نه خانم، این حکم جلب آقای فرهاد پولکیه، برادرتونه. فرهاد پسرمه، چیکار کرده مگه؟ صداش کنیم بیا. سلام. چی شده اما؟ پلیسه که. باز این دایی ما چه گندی زده؟ نه گند چی؟ تو میگن گند زدی، چیکار کردی؟ من فرهاد پولکی شما هستی؟ بله، من چیکار کردم؟ ببینم حکم جلبتون آقا، ما تشریف فکر کردم تری. چیکار کردم آخه؟ مامان. آخ مادرت بمیره تو رو اینجوری دست من به دست نبینه. بچه مهندس منو بردارم بیارن کلات دادی، من بازش لباس بیارم. خدایا مرگ منو برسو بابا. فرهادم رو به تو سپردم. انقدر ارس نخور، من دلم روشنه آبچه. دلت روشنه؟ نکنه باز بوبو دادی آه؟ نکنه بو دادی که اون وقت دامنش بچه منو گرفته. نه بابا کاری نکردم، چی کار کردم؟ باز حتما آقا فرهاد رو اسم شما حساس شده، یکی زده لتو پار کرده. حرف نزن این رو کارا مال دوران بچگیش بود. بچه من دیگه از این کارا نمیکنه که. آره مال دوران بچگیش. لو بده تو چی کار کردی من بفهمم چه خاکی تو سرم بریزم. بگو جان آفاق، بگو جان خواهرت، بگو. چی مال دوران بچگیش بود؟ همین چند وقت پیش کریم سمسار بدبخت برگشت گفت به مادرت سلام برسون به فراد. خب فراد شیشه مغازه چه آورد پایین. تو وقت الان داری به من میگی؟ آخه جون تو رو قسم داد که نگم. حیف مرد به این مادرم. من دیدم این دفعه پس زد گفت دیگه این ازدواج به صلاح نیست. ازدواج کی؟ تو کریم؟ ازدواج تو و دختر کریم. کی میگی تو؟ دروغ میگی جون من. پس چی؟ ازدواج من دختر کریم. آره چرا قیافت اونجوری میکنی؟ چی شد مگه؟ الهی دورت بگردم، پتا تو فکر منم هستی، من فکرم فقط تو فکر فرهادی. دمت گرم آبچی، دمت گرم. خب تو مگه دیده بودی دختر کریمو که اینقدر الان داره قصه شد میکنی؟ بابا کریم دو دهنه مغازه داره بر خیابون اصلی، میدونی چقدر پولشه؟ دیگه دخترش دیدن نداره که. آج به اون سر اما بهتر که نشد. چقدر حیف شد. چی؟ عروسیتون با دختر آقا کریم. من شما میشتسیش؟ نه همینجوری گفتم. آن نمیخواد همینجوری بگی، را تو برو. آش به من چست. یادو ماد، عروسیت ما رو هم دعوت کن. بیا، بیا. میگم جناب سرنگ، بچه من از برگ گلم پاکتر. به خودتون نندازید گوشه بازداشتگاه. اینو بردارین بریم من یکم ببینم آقا کجا هست کجا نیست. بله جناب سروان، مادر دیگه. سرهنگ چشم، اجازه بدیم بچه‌شو ببینه. نمیشه فعلا، متهم ممنوع ملاقات. آی نگو متهم، یه جوری میگه انگار بنده دل آدم پاره میشه. آقا چرا؟ مگه قاتل زنجیره ای؟ قاتل متهم حساب میشه دیگه. کسی رو که میگیرن که بهش نمیگن پروفسور، میگن متهم. عذر میخوام، برای چی ممنون ملاقاته؟ پسرتون تو کار عرضه؟ نخه، تو کار کارمندی. خودش که گفته بیکارم. کی؟ فرهاد؟ بله بله، اینجا تو اصالات شمشه شغل بیکار. میگم دیگه مال قبل بوده، تازه استخدام شده. یعنی که؟ همین چند روز پیش. این اظهارات مال صبحه، یعنی تو بازداشتگاه استخدام شده؟ حالا اینش خیلی مهم نیست که بیکاری یا کار داره. چطور کار داره بدن نمیشه بیکاری؟ نمیشه دیگه، من نمیدونم جرمش چیه. ببخشید، اخلال در بازار عرض. آبجی آبجی تو پیونگی اینو برن الان
داره. چرا میخنده؟ مادر دیگه خندش گرفته. عذر میخوام. میگم اخلال در بازار عرض. بعد شما میخندی؟ یعنی که خیلی جرمش سنگینه. بعد ببینید جز ضرور این فراد تنها اخلالی که میکنه اینه که شبا به طول اتاق میخوابه، صبح باید به عرض اتاق جمعش کنیم. عرض چیه جناب سروان؟ مگه فراد پولکی نیست؟ فکر کنم اشتباه میکنن اصلا. چیز من این نگاه بکنم ببینم این واقعا فراد پولکیه. چه معذرت میخوام. بفرمایید آقا. بشین آقا. مگه فراد پولکی نیست؟ چرا؟ خیلی خوب دیگه. این فراد پولکی مثل که از بچگی این بچه شما عاشق پول و دلار بوده نه؟ بله بله بله. خیلی به پول علاقه داشت. پولاش همه رو تو کلک کرد. نه پولکی نه. پولکی این پولکی ها که با چای میخورن. چای ندارین یه دوتا برای من آتیم باشه که خیلی عالیه. آره برایش تنش خوش شده. چرا چایی داریم؟ نبات هم بندازم؟ یه هر جوری که سلام میدونین. از شما در نکن. شما در نکن. جان. حالا فهمیدم برای چی دروغ گفت. بچه از ترس سوء سابقه به خاطر استفتامش ترسیده. اینجوری نمیشه. یعنی اطلاعات غلط داده به ما؟ بله بله. این چی بله؟ میدونی اطلاعات کذب دادن به پلیس جرمه؟ نه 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 عذر میخوام. نه نه من معذرت میخوام. ننویسید آقا دروغ نگفته. خاک بر سر واقعا بیکاره. جام سر بیکاره. آقا همون روزی که دکتر رو کلن ازش خداحافظ کردن آقای دکتر رفت. فرداش فراد بدبخت رفته سر کار بهش گفتن ری یکی نشوندن جاش استخدامم مالیت آبجی. فراد بیکاره الان؟ بله بدبخت دروغ ننوشته. و چرا تو به من نگفته بود؟ خواستیم حالت بد نشه حالا. ولش کن. وای حالش هم بد شده. ببخشید حالا جرمش چیه جناب سرکار؟ خرید و فروش غیر قانونی ارز. یعنی دلار و یورو میخریده میفروخته؟ بله. چقدر؟ 5 میلیون. 5 میلیون چی؟ چی چی؟ 5 میلیون؟ دلار. دلار. یه دلار. آبجی 5 میلیون تومن نه ها. چرا میخنده؟ دلار. مادر دیگه قاطی کرد کلا. من دلار. آبجی وای خدا ببخشید و شرمنده هم ببخشید. حالا این 5 میلیون دلار خیلی پول میشه. خیلی پول میشه. نخنده جا 60 میلیارد تومن پول. تو باورت میشه این فراد مارموله که من این همه پول داشت و من خبر نداشتم؟ بابجی نخور این قرصا رو. همش میخندی. تابلو شده بودی اون تو. نه بابا تو به تو بابا. خوبم خوبم. خب این ماجره اگه واقعیت داشته باشه پامون گیره میگیرنمونا. بیا بریم الان. کجا بریم؟ بریم پیش آقای دکتر قضیه رو حل کنه. مهندس پولکی پول دارم و من اینجا بذارم کجا برم؟ بریم پیش آقای دکتر حل میشه قضیه. نه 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 آقای دکتر اصلا. چرا؟ از دست شاکیم. من سر کار گذاشته بود به بچه ها دوره بدم اینا رو آموزش ببینن. اصلا ما رو بگو رو دیوار کی یادگاری نمیشه. نه آقای دکتر تمام زورش رو زد. تقصیر اون نبود. جانشینش مشتونده بود. اون میخواست فراد رو برگردونه سر کار نشون. من چیکار کنم؟ میرم بابت زور زدنش ازش تشکر کنم. آبجی بریم پیش دکتر جون من. نه نه دکتر اصلا اصلا از این ثانی به من اسم حاج آقا و دکتر رو خط میکشه. اسمشون اصلا نمیاد. نمیاد یا بیا. سلام علیکم پدر جان. علیکم السلام. بفرمایید نور تازه. ممنون. خیلی وقت بود منتظر این روزات بودم. کدوم روزا پدر جان؟ دیگه کسی آدم حسابت نمیکنه نه؟ چرا باید کسی آدم حسابم نکنه؟ منم یه روز برای خودم کسی بودم. هر روز 1000 نفر جلوم خبردار با میستاد. بعدا غرور برم داشت. فکر کردم فقط خودم هم و خودم. خدا را هم بنده نبودم. اون روز که مردم اونجا قلم دوش بردنت بالا گفتم الان وقتشه که محکم به زمین بخورم. حواست باشه هیچ وقت مغرور نشی و منم نزم. باشه.
سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلامت باشید. آقا دامن که نداری دست من کتشو بگیر. خیر باشه. نه شما فرادو گرفتن. بله بله. فرادو گرفتن یعنی چی؟ تمام شد رفت گرفتنش. نمیدونم کدوم واسه خدا بی خبری برای بچم باپوش درست کرده بچم انداختن زندان. بله. که کاری بکنه. درست بگید چی بوده؟ کی گرفته؟ چه جوری گرفته؟ آقا زنگ در زدن رفتم دم در دیدم برادران زحمتکش نیروی انتظامی با حکم جلب فراد پلیس پلیس اومد. رفتم فراد گفتم فراد رفیق قدیمی دم دره خوشحال اومد دم در دستبند زدن منم تعبیر قانونش دادم. خب به چه جرمی؟ خب نمیدونم یه چیزایی میگن با عقل ناقص منو همون عقل ناقص خودش عقل ناقص خود من جور در نمیاد میگن تو کار عرض بوده عرض عرض میکنیم دیگه عرض میکنم خدمتتون پول خارجی پول خارجی خب بله اون نشدی پول چرا شنیدم خب به فرهاد چه مربوطه شما چی رو میخندی خانم ببخشید محفوظ عصبی قرص خورده نگو دیگه اون نگم خب الان وقت قرص خوردن نیست خانم این چه کاری آخه قربونت برم سکته میکنی خیلی خوب نگران نباشید اجازه بدید من نونا اتفاقا داشتم برای شما خریده بودم بذارم داخل بیام بریم ببینیم چی کار میشه فقط بفرشید تا اطلاع سالوی به خوش خانم چیزی نگینا تا تعدوش در نیاره ما رو ول نمیکنه برامون پرونده باشه باشه خاطرتون جمع نمیگه آقا فرشید شما فقط بیا سوئیچ ماشین رو بده ماشین رو بیاری بیرون سکوریتت شدم چی شدی سکوریت بیا بله بیا شکرم آجی آجیر هم داره ماشینت این دیوانه ها چی میگم با آقا این چه طرز رانندگیه اولش که کمربند نبسته بودی الان هم که بین خطوط رانندگی نمی کنی بین خطوط برو آقا بین خطوط دیگه آقای دکتر اینا این خط دقیقا وسط ماست نصف ماشین این بره خط نصف ماشین هم این بره نه خیر آقا جان بین خطوط یعنی که دو تا خط بین شما رانندگی کنی بین خط باشیم چه خط بینم آقا جان من اگر اینجوری رانندگی کنی بین خطوط ترافیک کمتر میشه تصادف کمتر میشه برو ما اینکه سوسول بازی چشتی هم خیلی آفا خانم شما هم گریه نکنید دیگه همطور که گفتید انشالله میریم و سوء تفاهم و آزاد میشه بله انشالله انشالله چون داره میخندید آه این تاثیر اون قرص هست آقای دکتر قرص ها رو خورده اینجوری شده خب اگه قرص نخوره چه میشه؟ اگه نخوره که کلانتری رو میریزه سرشون حالا همین ماشین رو به هم میزنه نه پس راحت باشید آفا خانم شما قشنگ اتفاقا خندان باشید میریم اونجا برای روحیه آقا فرهاد هم خوبه آره هم تو انشالله آزاد میشه نگران نباشید الهی دورت بگردم انشالله خدا بزرگ خدا شما رو از بزرگی کم نکنه چقدر امید داشتم که اینه نه اونم انشالله درست میشه فقط شما خیلی به خودتون فشار نیاری آقای دکتر من اینجوری خسته شدم سوسول بازی بیده راحت رانندگی مونو بکنم اگه اینجوری بزن کنار من خودم رانندگی کنم بزن کنار برشید برشید بزن کنار برشید یه دور دیگه برو اونجوری چشت درست اینجوری چون قربونت برم نکنه نه نگردار نگردار خودم رانندگی کنم چشت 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 بین خطوط آقا بیا دیگه بین خطوط نکنه خوشحال میشه آبجی جلو همه قندیلکی هست خوبه شما بریم هم میرم بریم هم الان باش پارک کن همین بغل آفا خانم آفا خانم یعنی میفهمید که با سند و وثیقه هم امکان آزادیشون نیست متاسفانه خیر تو پرونده های این چنینی این امکان وجود نداره و ملاقات چطور؟ ملاقات امکانش وجود داره؟ اونم نه چون ممنوع ملاقات هستم من مطمئنم که این یک اشتباهی رخ داده یعنی یه سوء تفاهمیه که به زودی مرتفع شما میشه. اصلا تو جریان این پرونده هستی؟ بله به طور کامل و دقیق که نه ولی به طور کلی در جریان هستم ظاهرا آقازاده ایشون یه مقدار معامله ارزی انجام دادن دیگه بله عرض کردم بله بعد این معامله ارزی میدونی چقدر بوده
دقیق باز نمیدونم نه، ولی هی ایشون اینجوری میکنم به تو 500 5000 یا 5 میلیون دلار. 5 میلیون دلار؟ بله. آخه خانم 5 میلیون دلار. نه یه چیزی میگن رو سرم اسفناج سبز شده. خب شما چرا به من نگفتی؟ چی میگفتم رو سر شما اسفناج سبز شده؟ ای بابا. و 5 میلیون دلار رو فرهاد من وقت اینو داشته باشه و بره پلاک پچ بکنه. که من مجبور بشم بیام پیش شما که اونم آخر نشه. آخه یه چیزی بگم بگنجه دیگه. نه این که اصلا دیگه من مطمئنم یک سوء تفاهم بزرگه. شما اصلا وضعیت خانواده شون رو بررسی میتونید بکنید، حسابای بانکی شون رو بررسی بکنید. 5 میلیون دلار آقا از حقوق کل سالیانه وزارتخونه که بنده توش کار میکردم بالاتره. 45 تومن یارانه. بله بله، اصلا اینا کوروخونشون به این حرفا نمیخوره. نخند افق. بله ما این کارا رو انجام میدیم، ولی فعلا شواهد نشون میده که این ارز و این جوون جابجا کرده. حالا مال خودش بوده، از جایی گرفته، اینو بعداً تو تحقیقات معلوم میشه. یعنی شما شواهد و مدارک دارید، دلایلتون مستدل و متقن هست. بله متقن هستم، ولی بهتره وارد جزئیات پرونده نشه. جناب سروان چی متقن هستم؟ بچه من دوباره دستش به متقن نرسید. دلایل دیگه آفا خانم. امیدوارم خواهر من اینجوری که شما میگین باشه. ما هم دلمون نمیخواد کسی که جرمی مرتکب نشده اینجا نگرش داریم که. فقط اگه اجازه بدیم ما چند لحظه با آقای دکتر خصوصی صحبت کنیم. اختیار داریم، اختیار داریم خصوصی صحبت کنیم. بفرمایید. شما بفرمایید جدی. خانم میگم بفرمایید بیرون، میخوام خصوصی صحبت کنیم. نه. سروان داشتیم. حالا دیگه من غریبه شدم، این شد خودی. شما دو تا خودی، من خودی. مقصودی؟ مقصودی؟ اینقدر مقصودی پرسودی نکن. مقصودی بخواد بیا چیکار کنه؟ مثلا من قپونی بزنه بری بیرون. خانم دست آفا خانم، آفا خانم شما بفهمید بیرون، من خواهد مردونه حرف بزنید. بابا زایی هست آخو، من بلند شدم برم بیرون. قرص خوردن اینجوری نه، بفهمید زایی هست برم بیرون. مقصودی جان با تو شیکوندی برید، چون من بعدا براتون میگم. بفرمایید. چشم با رفتم رفتم آزاد. مقصود دو تا چایی دار بیارم. مقصود گوش کن، دو تا چایی بردار بیارم. خش کنم، من سینی بیارم. آی دکتر جسارتم، شما با این خانواده چه نسبتی داری؟ نسبت با که ندارم. چطور مگه؟ مقصودی، مقصودی. برای من در خدمت. خیلی محبت کردین. دست شما درد نکنه. مزاحم شدم. خواهش می‌کنم. ببخشید، من یکم خندیدم. معذرت می‌خوام. با اجازه شما. خواهش می‌کنم. خدا نگهدار. نه، نه، ولی چیزی نیست. چیزی من خبر ندارم. نه خیر، چیزی نیست. میگن که پاپوش پس درست کردن. آفو خانم هیچ جایی این ماجرا شبیه به پاپوش نیست. خیالتون راحت باشه. شما دیگه چرا یعنی میزنید؟ من تمام پشت و پناهم شمایی. اینو مدارک ببینین آفا خانم، من در خدمت شما هستم در بست، در صورتی که شما با من صاف باشه و صادقانه همه چیز رو بدونم. خب یعنی صاف نبودم، صادق نبودم؟ چرا؟ من میگم شاید خود شما هم این ماجرا رو نمیدونید. مسئله سر اینه، شاید خود شما هم در جریان ماجرای ریز جزئیات کارهای فرزندتون نیست. همه پدر مادرها اینطورن دیگه. جایی که میدونم بچه‌ی من حرام نخورده، فقط همینه. به لقمه نیست آفا خانم، خانم دستم به لقمه نیست. بعد ببینید هشت و نشرش با کیه، کجا رفته، کجا اومده، چی کارا کرده. اینا مدرک و سند مستدل دارن، پلیس داره این حرفو میزنه، نه یه آدم توی خیابون. متوجه منظور من میشی؟ من باید بدونم آبرو اعتبارمو دارم برای چه کسی به خطر میندازم. خیلی ممنون، دیگه بیشتر از این نمیخوام توضیح بدم. راست میگه، برای چی شما باید به من اعتماد بکنید؟ ها نه خیر، من منظورم این نبود آفا خانم. تو دقیقاً هم همین بود. نیست فقط من میخندم، نمیدونی اثرات قرص. الان پرید دیگه، الان پرید. خیلی ممنون، دیگه نمیخوام. منتی سر شما نمیذارم آفا خانم، من فقط میخوام بدونم ماجرا از چه قراره. همین آج آقا، تا الان زحمت کشیدین، دیگه نکشید. دست شما هم درد نکنه، خیلی هم زحمت دادم، ببخشید. ای بابا آفا خانم، خیلی ممنون، خیلی ممنون، خیلی ممنون آفا خانم. گل بشه تا آدم محتاج شماها نکنه. 70 سال سیاه من از تو کمک میگیرم. آبجی بشین بریم. بیا پایی، بیا پایی، بیا اینجا آبجی، بیا اینجا با
بابا کجا میری؟ خب یه سوار شو دیگه. نمیخواد، لازمه که با خط 11 میریم. بودو چرا؟ خب چی شده دکتر کو؟ قبرستون. میگم سوال نکن از من. چی شده؟ داری گریه میکنی؟ آفا خانم، بابا من که حرف بدی نزدم آفا خانم. چی بهش گفتی داری گریه میکنه؟ چیزی نگفتم خانم دستان. خیلی حالش بد بود، چی گفتی؟ آقا چیزی نگفتم، برو بیارش نذار بره. شرف بدی به آب جیب زدی. سکیوریتی میکنی تو میذارم کنارا. باش درست صحبت کن. نه داری گریه میکنه آخه. طوری نیست، تو برو ماشینو بیار، من خودم میارم. چش آفا خانم، بری دنبالش. آفا خانم یه لحظه صبر کنین. خانم خواهش میکنم یه لحظه صبر کنین. بفرمایید. خانم من که چیزی نگفتم، یه سوال ساده پرسیدم. شما چرا دلخور میشین؟ من دلخور نشدم که. قیافه باشه بی دلخور است. الان شما دلخور نیستی یعنی الان؟ نه خیر آقا، من حالم یکم خوب نیست. بلشی سویچو بده بی پایی. بی پایی زود باش. چرا بیاد؟ آخه برای چی انقدر ناراحت و برزخ شدی چون؟ نه یا آقا جان، نه یا، برو بشین تو ماشین. نه بیا. برو بشین. برو بشین. شما هم بفرمایید بریم داخل ماشین با هم دیگه در آرامش صحبت کنیم. دست شما درد نکنه. ما نمیخوایم مزاحم شما بشیم. خیلی هم ممنون. فرشید. باز رفته اون پشت که بیا ببینم. بیا. خانم یه خورده آرامشتون حفظ کنین. من از شما خواهش می‌کنم. نه یا آقا جان. نه یا، برو توی ماشین بشین، خواهش می‌کنم. خب اون میگه بیا. نه آقا جان، برو بشین. شما چقدر یک دنده و لجبازین ماشاءالله. اینم به بزرگی خودتون ببخشید. اینم بذارین پای ایرادای دیگه‌م. فرشید، ای ذلیل نشی، چند بار بهت بگم بیا بیا. خب آبجی میگه بشین. بهت میگم بعد بیا بیا. سویچ آوردی؟ آفا خانم شما زحمت مادر منو کشیدین. من تمام قد در اختیار شما هستم. سویچو گرفتم آقا. مجاری که کار نکردم که. شما اعتبارتون رو خرج خانواده ما نکنید. سویچو بده. سویچو ماشینه. بیا بهت میگم. آبجی تو بیا. چیه؟ چیزی بهت گفته؟ یه چیزی گفته بزنم شلوپلش کنم آ. شما بی خود میکنی بزرگتر خودتو بذاری شلوپل بکنی. بهت میگم را بیا بهت بدی. نه فکر نکنه معاون وزیر فلان هر چی به دلش بخواد میتونه به شما بگه. یا غیرتی میشه واسه من. بیا ناصر جون خوش اومدی. دفتر ما رو چراغونی کردی. ارادت. واقعیتش من مزاحمت شدم بابت یه قضیه ازت کمک بگیرم. جانم من در خدمت. دست در نکنه. خدمت از ماست. یه چند تا تولید کننده هستن، احتیاج به کمک و دیگه حمایت دارن. بابام خیلی اصرار داشت که به اینا کمک بشه، ولی خب دیگه این قضیه بازنشستگی یه مقدار واقعا چه حیف. حالا من چیکار میتونم برات بکنم؟ بابا خیلی سلام رسوند، گفت دیگه این زحمتش پای شماست. آره حتما به کمال میل. ببینم شما سیب بخور. من این همون پارچه های پاره نشوه؟ نه دیگه پاره نمیشه. طبق صحبت های شما قرار شد که اینا پاره بشه. خب این الان نسبت به بقیه پارچه ها چه مزیتی داره؟ این 100% ضد آب و ضد حریقه. خب ما پارچه اینجوری زیاد داریم، این چه مزیتی داره؟ نه دیگه اینا نسبت به پارچه های تولید داخل تولید خارج هم ارزون تره هم مقاوم تره. مقاوم تر یعنی اینکه پاره نشه، اینکه پاره میشه. خب الان پاره میشه. یعنی دوستای شما کیفیت محصولشون رو تنزل دادن؟ خب نه دیگه، چیزی که شما گفتین. یعنی چون من گفتم پارچه پاره نشو رو کردن پاره شو، الان کیفیت یه محصول ایرانی رو آوردن پایین، بعد انتظار دارم من ازشون حمایت بکنم؟ تو خودت بودی حمایت میکردی، باور کن نمیکردی. حالا مثلا اگه یه چیزی این وسط مسطا گیرت میومد میتونستیم توجیه کنیم، ولی الان مگه تو چیزی گیرت میاد؟ چیزی که خب به هر حال دندونگیر نیست. آه حالا شد. میدم بچه های کارشناس بررسی کنن جواب پدر میگم. خب نه دیگه، پدر دیگه الان بازنشسته شدن، بزنین آرامش خودشونو داشته باشن. به خود من بگین. آه به خودت بگین. آره باش. دستتونم درد نکنه. ببخشید بنده نوازی کردم. خیلی خوش اومدید. خوش اومدید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. نامال جون خوش اومدی. ولی این چه حرفی بود تو این موقعیت زدی بهش ها؟ آرزو مگه کار بعدی کنم؟ یه سوال پرسیدم. من نباید بدونم آبرو و اعتبارم دارم گروه چی میذارم؟ من همینو پرسیدم. بابا حال لازم بود تو این موقعیت دلی یه زن بنده خدا رو بزنی بشکونی؟ بابا افسر پرونده اومده میگه این پرونده سنگینی، تبعات بدی ممکنه داشته باشه. تو گفته ممکنه تبعات بدی داشته باشه، نگفته با این زبون وامونده بزن پدر مردم رو در برکه. بابا یه زن فقیر بیچاره با شخصیت با عزت نفس پناه آورده به تو، یه جور دیگه یکی به نلی یکی به میخ باش حالی کن که نمیتونی کمک کنی. خیلی خوب، من الان خودم بنز کافی از وجدان دارم، پشیمون شدم. خب همین که بچه‌مون شدی بازم خوبه، 10% کار اومدی جلو. خب من الان چیکار کنم؟
عزیز من، برادر من، هر کاری که فکر میکنی به نفع انجام بده. اصلا نمیتونه کمک کنی؟ بگو نمیتونم. اینو میگن آره، اینا میگن نه. به شیرین زبانی و لطف و خوشی بگو. میدونم آقا، میدونم. تو فقط به من بگو واقعا معتقدی که این پسر بیگناهه؟ نمیدونم، نمیتونم. من از چشات میفهمم غلط کردم آقا. تسلیم، من هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. فقط تو بلند شو بریم یه کاری کنیم از دل این آفا خانم بیاد بیرون. بلند شو. نه نه، بشین بشین، این دمنوشو بزن به بدن، آروم شی، میریم. دست درد نکنی، دمنوشو تو خیلی خوب. ای روزگار، دلبرا دل به تو دادم که به من دل بدهی، دل ندادم که به من همش فلافل بدهی. خدا بیامرز خیلی بدش میامد از فلافل، از بس که تو راه بندر عباس خورد. یدی جان نمیذارم بچه با نون تو ببونه. آفاق نیستم اگه از اون تو نیارمش بیرون، پولش جور میکنم. سب کن، جورش میکنم. آخه آبجی میخوای چی کار کنی؟ اونا چی هم؟ انگشتر نشون مادر خدا بیامرز یدی شب بله برون بمیداد. اون موقع رس بود آخه، نشون میذاشته. این هم لنگویی که دو روز مونده با اون گاو میشه شاخ به شاخ بشه برام خرید. دو تا بود، یکیشو گفت داشتم می اومدم گم کردم. همینه دیگه، یادگارش همین. میخوای بفروشیشو؟ چی؟ مگه میذارم بچم تو زندان بمونه؟ هر جور شده باید پول جور بکنم من. همه رو؟ همه رو میریزم رو کفه یه ترازو، منت هیچ کس هم نمیکشم اصلا. نه بابا آبجی، مگه من مردم؟ خودم پول وکیل رو جور میکنم. نه نه جون آبجی، تو وقت جرمور نکنی. چرا؟ خود تو جور کنی، من دوباره باید برم دنبال پول واسه تو وکیل بگیرم. نه آبجی، از راه درستش جور میکنم، خیالت راحت. روده کج و راه درست جور میشه مگه؟ چی جوری میخوای جور کنی؟ موتور فرهاد رو میفروشی. موتوری که من دیگه خیلی شرمنده تو میشم. زحمت نکش بابا، ول کن. نه بابا چه شرمنده، دشمنت شرمنده. من جونم واسه تو فرهاد میدم. تازه اگرم ببین اصلا ولش کن، اگرم جور نشد باز کم آوردیم، یه راه دیگه ای هم دارم. چی؟ باقی فرشا رو بفروشیم. نه قربونت برم آبجی، فرشا که مال تو، اختیارش هم دست توه. من اینجور آدمی هم. بچی؟ کارت ملی تو هم اجاره میدی. بابا من اینقدر مدیون خودت نکن، آقا من شرمنده میکنی. آبجی تو چرا اینجوری با من رو درواسی دار شدی؟ با من داداشتم، کارت ملی خودته. سب کن ببینم. نکنه همین باشه. چی جی باشه؟ همین دیگه، یه قضیه فرهاد مال همین کارت ملی ها؟ آره؟ نه نه نه، کارت ملی نیست. نه مطمئنی؟ یکم فکر کن، یکم فکر کن. نه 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 نه، اگه قضیه کارت ملی باشه که منم باید به فنا برم. اون نیست. نه ای تو به فنا رفتی، خاک دو عالم تو اون سره. سر من چرا؟ خاک دو عالم تو سر جفتتون. بلنشو بلنشو بریم کلانتری. باز وایساده بودو دیگه. کجا؟ سینما. بودو داداش من، بودو. من تو به تو توضیح بدم همه چی یادم رفته. خب چی چرا آخه بگی؟ چیه زنگ میزنه؟ نمیدونم. بس ببینم کیه. خب بزن من کاپچنم بپوشم بیام دیگه. اومدی یا کیه؟ آفا خانوم بیا لحظه. سلام علیکم. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ سلام علیکم. حال شما خوبه؟ سلام. سلام فرشید خان. سلام سینا جان. سلام آقای دکتر. خوبین؟ آفا خانوم توضیح می‌خواستیم خدمتتون بیم. قصه رو برای من تعریف کرد. چی شده؟ یه دقیقه وقتتون رو به ما بدین. ببخشید ما فقط عجله داریم، داریم میریم کلانتری، فرصت نیست. اصلا با هم میریم آفا خانم، با هم میریم، عجله نکنید. فقط در خصوص اون سوء تفاهمی که پیش اومده یه توضیح یه دقیقه ای همین. آخه هر ملت شما اجازه بدید. آج آقا خدمتون عرض کنم که جناب آقای دکتر، شما احترامتون برای ما خیلی واجبه، ولی اون حرفی که زدین از حرف خوبی نبود. حال کردی؟ شما لطفا زیپو ببندید. بازه مگه؟
درست میفرمایینا، اما الان فرصت مناسبی نیست. ایشالا باشه برای یه وقت دیگه. آفا خانم ببخشید. آفا خانم من خیلی عذر میخوام. به جان و مادرم قصد من رنجوندن شما نبود. همین رو عرض کردم. من خوب بفرمایید. هر جا بخواید با هم میریم. بنده تمام خواهد در اختیار شما هستم. از شما درد نکنه دیگه آقای دکتر. پس سویچو بده من بشینم. آخ چرا محکم میزنی؟ آقای دکتر از شما بعیده وقتی اون حرفو میزنی چجوری روتون میشه؟ سویچو بدین نه؟ دست شما درد نکنه. خیلی هم ممنون. ولی ما میخوایم مشکلاتمون رو خودمون حل بکنیم. با اجازه شما. آفا خانم. حاج آقا احترام شما واجبه، احترام ایشون هم واجبه. ولی من میخوام از این ثانیه به بعد ایشون پیگیر ماجرای بچه من نباشن. بله دقیقاً درسته. ما نمیخوایم کسی ماجرای بچه ما رو پیگیری کنه. خواهش کرده بودم زیپو بکشید. کشیدید بالاخره. آره مگه بازه ببخشید. تعارف هم نمیکنم. تو دیگه دیرم شده. باید برم. با اجازه شما. آفا آژانس بگیرم آبجی. نه اتوبوس. یه عمر با اتوبوس رفتیم بازرگان. ببخشید. یه عمر. بیا حرکت کن. آی دکتر واقعاً که اصلا نمیدونم چی میگم. عجب زنی دنده و لجبازیه. عجب زبونی داری تو. خب شاکیش کرده دیگه. بریم. کجا بریم؟